درود به تک تک دوستان عزیزم، امیدوارم که حال که شما دوستان خوب باشه. من پوکسام، به چنل من خوش اومدید. امروز اینجا با هم دیگه بررسی بکنیم سه تا از اشتباهی که تریدرها انجام میدن و بهشون بپردازیم و بریم تو دلش بازش بکنیم ببینیم اصلا چی هستن. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، چنل منو سابسکرایب کنید، لایک کنید، زنگوله بغلش رو بزنید و اگر برام کامنت دارید حتما زیر این پست کامنت بذارید. ببین، قبل اینکه ما بریم مثلا ویدیو شروع بکنیم، من راجع به هفته گذشته که یه توضیح بدم که ما این معامله می‌خواستیم باز بکنیم و توضیحش داده بودیم، در واقع تحلیلش رو کرده بودیم. ببینید، ما تو هفته پیش گفتیم که بازار اینجا بود، گفتیم دو تا ناحیه داریم، بعد ببینیم که به کدومش چجوری میرسه و چه واکنشی نشون میده. اگر به این بالا برسه معامله ست و اگر به پایین برسه معامله بای باز می‌کنیم. همین اتفاق هم افتاد. اولین بار اومد رسید بهش، برای من تاییدیه خوبی نداشت و دوباره اومد وقتی شروع به حرکت بکنه. من تاییدیه‌مو گرفتم، معامله کردم. استاپش اول اینجا بود و بعد از اینکه ریوارد یکیشو طی کرد، من استاپ گذاشتم نقطه ورود و رفت قشنگ به تارگت منم رسید. و نگاه بکنید قشنگی بازار رو، من دو تا ناحیه تعیین کرده بودم از هفته پیش و دقیقاً روی این دو تا ناحیه برام بازی کرد و من دو تا معامله شیرین گرفتم ازش. ببینید دقیقاً تا همین ناحیه که من کشیدم اومد و ریخت. تارگت هم همینجا بود. بعد که وقتی اینکه داشت میریخت، من دیدم خب به ناحیه‌ای داشتم برخورد کرده و داره برمیگرده به سمت پایین و تاییدیه هم که داشتم. معامله سلام باز کردم. استاپش اول اینجا بود، بعد از اینکه اومد تو ریوارد یک، من استاپ میذاره بالاتر از یر گذاشتم فعلا و دیگه خدا رو شکر همون رفت و تیپی بهم داد و اینجا رو دیگه شکست. خب ببین، اینجا بازار به بعد برای من اهمیتی نداره. چرا؟ من دو تا معامله شیرینش انجام دادم. ولی باز ببینید نتیجهش رو ببینید یه ریاکشن معکوس دوباره به این ناحیه داد و بعد رفت. خب شما این توقع داشتید اینجا دوباره به حرکت کنه به سمت بالا و شکستش و بعد برخورد کرد بهش و بعد دوباره ریخت به سمت پایین. خب بریم برای ویدیویی که داشتیم راجع به سه اشتباه بزرگی تریدرها بپردازیم و راجع به اون صحبت بکنیم. اشتباه بزرگی که تریدرها انجام میدن و باعث میشه که دیرتر به اون سود مستمرشون برسن یا اصلا رشدش عقب بیفته یا مثلا کنتر بشه یا حتی منجر به ضرر بشه و ناامید بشن از ترید، این سه تا نکته است. یک، اینکه خیلی درگیر هیجانات میشن. یعنی چی؟ یعنی اینکه وقتی که میخواد اصلا ترید رو شروع بکنه، به عنوان یک شغل بهش نگاه بکنه، به این چش نگاه میکنه که من یک شبه قراره میلیاردر بشم، پولدار بشم، درآمد دلاری داشته باشم. و ببین اینا همه درسته، ولی هیچ کاری نیست که بگی پله پله بهش نمیرسی و یه شبه میخوای به اون مرحله برسی. باید تلاش بکنی و استمرار داشته باشی پشتش و درگیر این هیجاناتی که توی بازار وجود داره که بگن آقا یک شبه اینجوری بشه من نمیدونم $2000 درآمدمه، نباشی. چون اون کسی که داره $2000 در میاره قطعاً بالای 5-6 سال تجربه داره توی این بازار و همین باعث میشه که اون طرف اینقدر سرمایه داشته باشه که فقط تیپیش 2000 تاه یا حالا مثلا استاپش 1000 تاه بتونه بپذیره اون. خب ببینید شما وقتی شروع به کار میکنید همون اول نباید بیاید $1000 $10,000 سرمایه بذارید توی این کار. شما باید مدت ها با حساب دمو فعالیت داشته باشی و با $100 شروع بکنی و اونجاست که تازه بفهمی که آقا ترید اصلا چیه و بعد بخوای برید سراغ مواد سنگین تر. بعد ببین اصلا $100 رو میتونی تبدیل به $200 بکنی، طاقتشو داری. $100 که داری $3 سود بکنی تا به اون $1000 برسی یا نه. اون موقع اگه رسیدی اون موقع میتونی بیای $1000 بذاری برسونیش به $10,000. این هیجاناتی که شما اصلا باید بذاری کنار و فقط تمرکز روی این باشه که من کارو درست انجام بدم، اصلا به چش درآمد نگاش نکنی. من کارمو دارم درست انجام میدم و دارم طبق استراتژی که دارم تیپی میخورم و استاپم میخورم، برام اهمیتی نداره چون من تیپیام بیشتر از استاپم. گزینه دوم اینه که استراتژی ثابت ندارن اکثر تریدرها. یعنی همین باعث میشه که چندین سال توی بازار باشن و بلا تکلیف باشن. چرا؟ چون وقتی شروع به فعالیت میکنه یه استراتژی دنبال میکنه، بعد هنوز زیر و بم استراتژی دستش نیومده، میبینه که داره ضرر میکنه، میذاره کنار، میره سراغ استراتژی بعدی. خب این باعث میشه چی؟ دوباره استراتژی بعدی رو میاد 6 ماه استارت میزنه، هنوز زیر و بم اونم دستش نیومده، دوباره ضرر میکنه، میره سراغ استراتژی بعدی. همین باعث میشه شما 4 سال توی بازار بمونی و نتونی تمرکز کنی. من پیشنهادم به کسانی که میخوان ترید رو شروع بکنن اینه: آقا شما یک استراتژی رو با بک تست و اینا همه چیز تست بکن، ببین که آقا خوبه، بیا یه سال کلا روی همین استراتژی کار کن. یعنی تمام زیرو بمش دستت بیاد، تمام
پیچ و خمش دستت بیاد که کجاها نباید بگیری، کجاها باید بگیری و کجاها باید ریسک فری بکنی. یک استراتژی باید کامل باشه، همه چی داشته باشه، فقط یه نقطه ورود بهت نده. استراتژی کامله که نقطه خروج هم بهت بده، یعنی که تو وقتی وارد معامله شدی حالا که خارج بشی، که اگه دیر بجنبی و خارج نشی ممکنه بازار برگرده و استاپت بهت بزنه. مثلا شما تو یک معامله $100 سودی و نمیای از بازار خارج بشی، نمیدونی تارگتت کجاست و برمیگرده میره $50 بهت ضرر میزنه. پس کلا تمام فکرتو بذار کنار، هر کسی هر جوری دوست داره بذار معامله بکنه، تو فقط بیا روی یک استراتژی تمرکز کن. حالا میخواد مدیریت سرمایه‌اش باشه، میخواد نحوه ورودش باشه، میخواد تاییدیه‌هاش باشه، هر چی که هست روی یک استراتژی فقط تمرکز کن. بذار اول چارت رو بشناسی که مثلا رفتارهای بازار دستت بیاد، بعد حالا مثلا بیا توی روند دیگه یک استراتژی دیگه‌ای که وابسته به استراتژی اول‌تر رو کار کن. یعنی چی؟ یعنی ببین مثلا دو تا استراتژی وقتی داشته باشی، یکیش ممکنه بگه بخر، یکیش ممکنه بگه بفروش، اونجا دوچار دوبینی میشی. ولی استراتژی منظور من چیه که میگم دو تا استراتژی؟ یعنی تو یه موقع است میگی آقا بازار توی رنج من با این استراتژی میگیرم، یه موقع بازار توی روند خوبشه من اون موقع میام با این استراتژی میگیرم، یعنی یا این جواب میده یا اون جواب میده، دوتاش همزمان قرار نیست جواب بده. و اما گزینه سوم که به نظر خودم مهمترین حسنه، اینه که رعایت نکردن مدیریت سرمایه و ریسکه. ببینید وقتی که توی بازار میای $3 $5 به چشت نمیاد و توقع داری با $100 بیای $200 معامله بکنی، خب این چیزی نشدنیه. پس چیکار میکنی شما؟ ببین وقتی که با $100 توی بازار هستی باید یاد بگیری چجوری $3 $5 در بیاری که بتونی با $1000 $30 $50 در بیاری. با حساب پراپ 10,000 تایید یا اصلا حساب واقعی 10,000 تایید بتونی $300 $500 در بیاری. ببین مهم اینه که تو بازی رو بلد باشی، یاد بگیری که قراره چیکار انجام بدی توی بازار. و مدیریت سرمایه همینه، هیچ چی دیگه نداره. تو باید فقط مدیریت بکنی که آقا من سرمایه‌مو چجوری حفظ بکنم، چقدر استاپم باشه، چقدر تیپین باشه، اینو بتونی حفظ بکنی. و ریسک هم همینطور. اینکه آقا شما مثلا دو تا معامله باز داری توی دو تا جفت ارز مختلف، اگر سومیش هم داره به تاییدیه میده، نه همه رو بگیر. بگو آقا من حق دارم توی روز اینقدر ضرر بکنم، اگه قرار باشه اینو سه تاش ضرر بشه یا استاپ بشه، من نصف حسابم از دست میره یا اصلا 20% به حسابم ضرر وارد میشه. خب تو باید برای خود مدیریت داشته باشی که آقا من توی روز باید 1%، 2%، 3% ضرر داشته باشم توی کل معاملاتم. اگر میخوای دو تا معامله وا بکنی باید حداقل ریسکاش 0.5% باشه یا ریسکاش جمعاً بشه 2%، نه که تو هر معامله 2% بخوای استاپ بذاری، یهو جمعاً 6-7% بخواد به حسابت ضرر وارد بشه، خب اون اصلا برات برنده مثبتی نیست. پس ببین سه تا حسن ما باید داشته باشیم، یکی درگیر هیجانات نشیم، یکی استراتژی ثابت داشته باشیم و یکی هم مدیریت سرمایه و ریسکمون رو رعایت بکنیم. حالا میخواد 1 سال طول بکشه، میخواد 2 سال طول بکشه، ولی بعد 1-2 سال بهتون قول میدم شما به یک تریدر حرفه‌ای تبدیل شدید که معاملاتتون به نحو احسن انجام میشه. یعنی درسته شاید خطا داشته باشی، شاید استاپ داشته باشی، ولی میتونی کنترلش بکنی و مدیریتش بکنی که آقا اگر من تو این هفته 10 تا معامله وارد شدم، 3 تاش استاپ شد، 7 تاش سود شده، 7 تاش با ریوارد 2 سود شده، 3 تا استاپ با ریوارد 1 من ضرر کردم، یعنی 3 تا $50 ضرر کردم، 7 تا $100 سود کردم روی یک مدیریت خاص. امیدوارم که ویدیو امروز به کارتون اومده باشه و بتونید ازش استفاده بکنید و خوشحال میشم چنل من سابسکرایب کنید، با من همراه باشید. ما دوشنبه ها تحلیل هفتگی میذاریم و پنجشنبه سعی می‌کنیم آموزش باشه و یا اگر معامله انجام میدیم براتون ویدیوشو بذاریم و توضیح راجع به معامله بدیم. خسته نباشید دوستان.